بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى را نمیتوانیم و عاجزیم که شکرش را ادا کنیم، خصوصا بر این به همه نعمتهای الله تعالی و مخصوصا به این نعمت که همه ما را امشب الله تعالی به یادش به تذکره مسائل دینی در این مدرسه دینی در شب زیبا و درخشان جمعه در این محل الله تعالی من و شما را جمع کرده است و تا در این جلسه هم به فکر مسائل دینی و ذکر مسائل دینی راهی را که به خدا میبریم و به سوی الله تعالی این راه می رود تذکره کنیم و هم مسائلی که برای دنیای من مفید هستند و مسئولیت هایی که همه ما به دوش داریم برای جامعه من در این محفل مورد ذکر قرار بگیرم، مورد تذکره قرار بگیرم و این مجلس رحمت هست. برکات الهی در چنان جلسات که برای الله برگزار بشود و منظور خوشنودی الله باشد، رضامندی الله، شرکت کنندگان برای الله بیایند مشارکت کنند و گویندگان برای خدا صحبت کنند و برگزار کنندگان برای الله مجلس برگزار کنند. منظور نشر دین باشد، نشر علم و دانش باشد و منظور نشر خیر باشد، تأثیرات و اثرات خیر، منفعت مردم در نظر باشد، استفاده عموم در نظر باشد. شک نکنید که رحمت الله تعالی در چنان جلساتی است و الله در چنان جلسات همراه است، همراهی میکنند، الله نصرت میکنند و کمک میکنند و لحاظا شکر اول مال پروردگار است و شکر بعد دی از جناب مولانا عبدالاحد سرگانی اینجا یک چیزی
خاطره جزئی پیش آمد که مولانا عبدالحد اینجا سخنران بود و گفت که من از مولانا عبدالحد تشکر کرد. ما هم حیران شده که شون از خودش تشکر خودش هم مولانا عبدالحد و از مولانا عبدالحد تشکر. من گفتم که سخنران عوض شده، دیدم تا مولانا بعد متوجه شدیم که از مولانا عبدالحد سرگانی ایشون تشکر کرد. و بهرحال واقعا ما هم از مولانا عبدالحد سرگانی و مجموعه ایشون همکاران ایشون مردم سرگان و منطقه و کنارک و کهیر و از همه مردم منطقه شکر گذاریم که این مدارس دینی را حمایت میکنن. شما به پشتوانی شما مردم این جلسه همکاری شما مردم برگزاری کرده و مولانا نواب که امام جمعه کهیر که ماشاءالله ایشون و مولانا عبدالحد تحصیلشون هم با هم بوده، کنار هم بودن و الان در مسائل دینی و مسائل فرهنگی یکی هستند. و وقتی که از مولانا عبدالحد سوال بکنیم میگه تمام کارا مولانا نواب هستند و وقتی که مولانا نواب بپرسیم میگه همه کارا مولانا سرگانی هست. ما تا حالا ندانسته که کدوم یکی همه کار است، ولی میدانیم که اینها هر دو تا با همراهی دارن و این بسیار اتفاق خوبی است که رخ داده. والله تعالی همه علما و همه مردم را همین توفیق بده که با همکاری هم و همراهی هم و اخلاص کارها را پیش ببرم. و شکرگزاریم از همه علمای عزیز و گرامی که این مشارکت کردن و سخنرانی های زیبا هم کردن. بعضی از علما از قاریان محترم که قرآن تلاوت کردن، از سرودخوانان، و شکرگزاریم از معتمدین و ریش سفیدان که اینجا تشریف دارند از جاهای مختلف. چهره های عزیزان که در این مجلس شرکت کردن و این اتفاق بسیار خوبی است که همه طیف ها اینجا، طیف دانشگاهی، فرهنگی، جوانان و مادران و خواهران در این محفل شریکن. یعنی یک نوع اجماع بیان از مردم در این جلسه وجود داره. بله، و این نظر لطف الله تعالی هست و محبت همه هست و همکاری، نشان همکاری و همدلی و این اتفاق بسیار اتفاق زیبایی است. و همچنان جناب مهندس یا بگیم یا دکتر معین الدین نماینده اسبق و سابق و ماشاءالله که ایشون در این محفل حضور دارن و ایشون همیشه درد مردم را توی مجلس مطرح کردن و پیگیر درد مردم بودن. کل مردم استان از ایشون و تا مردم کشور از ایشون خاطرات مثبت و خاطرات خوب دارن و این نظر لطف الله تعالی است بر ایشون. و ما هم خوشحالیم که ایشان شرکت کردن و ما ایشون اینجا ملاقات کردیم، کمتر زیارتشون میکنیم. و قبلا من تهران رفت و آمد داشتن، نمایندگان و دوستان تهرانی را میدیدم، ولی بالاخره بعد از اینکه کرونا و کرونا های بعدی که اتفاق افتادن هم ما توفیق نداشتیم که تهران بریم و دوستان را ببینیم. و خوشحالیم که در این جلسه هم فرماندار محترم آمدن، کنارک شرکت کردن و مولانا کوهی ماشاءالله آمدن به این جلسه
شرکت کردند که مدتی در سجن و در زندان بوده و در چنان جلساتی و زمانه فایده ایشون بود که برایشون دعای خیر میشد و لحظه الان که از زندان الله تعالی ایشون آزاد کرده هم دعای خیر ایشون نیاز به دعای خیر دارند، همه ما نیاز داریم انشاءالله که الله تعالی ایشون موفق بداره و حضور همه عزیزان امتیاز این جلسه هست. همه این طیفه امتیاز این جلسات و با این صحبتهای خوبی که امشب اینجا انجام گرفت انشاءالله من امیدوارم و امیدم قوی هست که رحمت الله تعالی به این محفل و مجلس سرازیر و سعادت برای کسانی که توفیق حضور داشتند اینجا و بعد هم خدا را شکر کردم که امروز توفیق حضور به این جنازه شد، جنازه آقای اسماعیل بیباک، اسماعیل بیباک بله که به هر حال ما همین اندازه توانستی که به جنازه ایشون شرکت کنیم و این هم توفیقی بود که بالاخره تاریخ وفات ایشون و حاضری خیلی از این عزیزان، بعضی از عزیزان از عمان آمده به جنازه ایشون و از نکات دیگری استان آمده و الله تعالی ایشون رفع درجات عنایت کند و مغفرت کند و بیامرزد ایشون را و الان هیچ احتیاجی مرحوم حاجی اسماعیل ندارن بیشتر از دعای مغفرت برایشون که دعای آمرزش، دعای مغفرت، چرا که هیچی برای کسی که از دنیا می رود بالاتر از مغفرت خدا نیست. بالاترین سرمایه اموات و راهروان راه آخرت برای اونه هیچی به اندازه عفو الله و درگذر الله تعالی بالاتر نیست. الله تعالی ایشون و تمام اموات و مسلمین، تمام گذشتگان که رفتن و دفنن در اینجا و هر جای از دنیا، الله تعالی مغفرت نصیبشون بگردن و درجات عالی نصیبشون بگردن. خدمت شما عرض می کنم که دنیا کلا یک نمایش از نعمتهای پروردگاره، دنیا کلا یک نمایشگاهی که الله تعالی زده، همانطور که الان در دنیا نمایشگاه ها دایر میشن و برگزار میشوند که تمام کارخانه ها و تمام کشورها تولیداتشون را در آنجا میارند و مطرح میکنن، به نمایش میگذارن چه تولید کردن و چه پیشرفت های داشتن و عصر فناوری و تکنولوژی است و هر کسی از تکنولوژی خودش، از فناوری و صنعت خودش و علم تولید میکنن و برای تولید علم شرکت ها هست که کار میکنن و اینها همه بالاخره این تولیدات و دستاوردهای خود را در نمایشگاه های دنیا به عرضه میگذارند و افتخار میکنند. کل این عالم و جهان یک نمایشگاه از نمایشگاه قدرت الله تعالی. الله عظمت خودش را و قدرت خودش را به نمایش گذاشته است که شما مشاهده بکنید که الله تعالی چه چیزایی اینجا آفریده و چقدر پیچیده و حکیمانه و با دقت و ظرافت الله تعالی موجودات آفریده که عقل حیران میمانه. واقعا در صنعت الهی، در قدرت خدا، در علم و حکمت خدا عقل حیران میمانه که چه اقتداری است،
چه قدرتی است، چه توانایی است که الله این زمین را با این بزرگی و عظمت که دارای دریا هست، دارای کوههای، این الله تعالی به 4 روز آفرید. دارای معادن گوناگون و بسیار قیمتی، بسیار حیاتی که برای بشر حیاتی هم، برای دنیا حیاتی هم. و این همه الله تعالی حکیمانه اینها را به وجود آورده و در همین زمین گذاشته است. این زمین پر از خزانه، پر از معادن بسیار ارزشمند، پر از ذخیره های بسیار قیمتی. و چه چیزهایی که در این زمین نیست. روزی ما را در این زمین گذاشته. این همه درخت و اشجار و باغات و محصولات، انواع محصولات که زندگی انسان، بقای انسان با اینا مربوط است. رزق ما، روزی ما و حیوانات ما همه در این زمین گذاشته است. چه برکات الله در و آیات در این زمین گذاشته که الله تعالی میگه و قدر فی اقواتها و بارک فیها، برکت انداخت در زمین. و چه برکاتی است. این همه گذشتگان مصرف کردن و ما مصرف میکنیم و تا آخری انسان که میآید به این زمین استفاده میکنه، از سفره الله میخوره و این سفره خدا فاهنه با انواع نعمتها و این نعمتها را چگونه الله آفریده و چه برکاتی گذاشته است. واقعا دلائل بزرگ برای عظمت الهی، برای قدرت پروردگار، برای وحدانیت الله است. همه اینها دلائل معرفت الله تعالی که انسان از این دلائل میتونه به خدا برسه و خدا را بدانه، تشخیص بده که خدا چه اندازه عظیم و بزرگه. و قرآن و تفصیل مسائل بیان میکنه. و در 2 روز دیگه آسمان آفریدن، 7 طبق آسمان با چه عظمت و وسعت و کشادگی، هر آسمان بالای آسمان دیگر و این 7 طبق آسمان و فاصله های بسیار زیاده بین زمین و آسمان، فاصله های بسیار زیاده بین آسمان گذاشته. و این همه ستاره ها، ماه و خورشید و که از شمارش بشر و کنترل بشر خارجند و خود خدا میداند که دیگه چه مخلوقات آفریده. این همه حیوانات زنده ها، این همه اشجار و درختها و نباتات، این همه کوها، یا این عظمت بزرگی است، عجیبه. و الله ما را توفیق بده که ما همیشه فکر کنیم و در این نعمتهای پروردگار بیندیشیم، به تفکر اینا بریم. اختلاف شب و روز که شب میآید و شب میرود و روز طلوع میکنه. الله تعالی زندگی ما را به نحو برنامه ریزی کرده کم استراحت کنیم، آرامش داشته باشیم و هم کسب و کار کنیم و روزی حلال را طلب بکنیم و هم عزیزان من بتوانیم الله تعالی را بندگی بکنیم، هم دنیا را بچرخانیم، اداره کنیم زندگی را و هم دینمون را اداره بکنیم و الله را بندگی بکنیم. چه برنامه زیبای الله گذاشته است. وقتی فکر کنیم به همین نتیجه میرسیم که از خدا هیچی بالاتر نیست، بزرگتر نیست. واقعا خدا شریک نداره، خدا مانند نداره و خدا واحد و لا شریکه. همه چیز به وحدانیت خدا، به عظمت الله تعالی همه دلالت میکنند. به ناتوانی ما
و به توانمندی ناتوانی همه مخلوقات و به توانمندی پروردگار. و این همه نعمت و بالاترین مخلوق خدا انسانه و الله تعالی انسان را چه چیزایی در وجود انسان گذاشته. فکر کنیم عزیزان من که انسان 1.5 متری در این چه زیبایی های موجوده که الله می فرماید این راز همه مخلوقات زیباتر آفریده و قیافش زیبایه، صورتش زیبایه، از لحاظ ظاهری زیبایه و از لحاظ معنوی هم زیباست. این انسان الله تعالی در قلب انسان محبت خدا وقت قرار میگیره و ایمان در دل قرار میگیره، اعتقاد صحیح در دل قرار میگیره و انسان وقتی عمل کردش درست باشه، اخلاقش نیک باشه، رفتار درست باشه، این انسان از فرشتگان هم جلوتر میره، از فرشتگان معصوم و فرشتگان صالح، انسان صالح جلوتر. این سروران گرامی چه شرفه، چه عزت بزرگه که فرشتگان مقرب دربار و جای حضرت رسول صلی الله علیه وسلم را الله تعالی شب معراج بردن که جبرائیل امین نتوانستن همراهی کنن و معذرت خواستن که در این شب معراج آن حضرت را همراهی کردن. وقتی که به آنجا سدرت المنتهی رسیدن گفتن که از اینجا به اونور من نمیتونم تو را همراهی بکنم و آن حضرت را به آنجا الله بردن که خود الله تعالی بهتر میداند و این مقربترین انسانی است که به نام خاتم النبیین و رحمت للعالمین برای همه عالمیان و جهانیان رحمت هست. او را این رحمتش را تا آنجا مورد نوازش قرار داد و تکریم کرد و احترام کرد و عزت داد که جبرائیل امین هم ماندن و جای فرشتگان هم آنجا نبود. این انسانه و الله تعالی انسان چه شرفی داده. اما عزیزان من این قدرت الله رسول بینی که انسان عقل داده، دست و پا داده و چشم داده، قلب داده، اون نعمتهایی که در درون ما کار میکنند از معده هست و کلیه و کبد و بهرحال اینا همه اعضای بدن هر یکی چه کارهایی را انجام میده. قلب از روزی که من و شما زنده میشیم شروع به کار میکنه تا لحظه مرگ قلب یک لحظه هم ساکن نیست. من و شما خوابیم و کار میکنه. اگر قلب بیسته انسان تمام میکنه. است قلبی مایه مرگ انسانه ولی این کار میکنه و ماشاءالله این بزرگی خدا را نگاه کن که این قلب الله چگونه آفریده. 60 سال، 70 سال، 80 سال، 100 سال برای کسانی که عمر دارن قلبشون یک لحظه ایست نداره، آرامش نداره، پمپاژ میکنه خون را و کار میکنه و انسان زنده. این چه اعضایی که از پولاد هم مستحکم تره، از سخترین آهن نوع آهن هم سختره ولی پولاد اینقدر عمر نداره ولی که کار بکنه بالاخره ساییده میشه و فرسوده میشود. ولی الله تعالی این سر نعمت الله تعالی انسان داده. کلیهش کار میکنه، تمام اعضای بدن کار میکنه، دست و پا و چشم کار میکنه. بله کم کم که پیر بشیم کم کم این اعضاها جواب میکنن و لحظا این همه سرمایه ها که الله تعالی به من و شما داده، نعمت ها که قیمت نداره. بالاخره فرصت ندارم که بعض خاطرات خدمت شما یاد بکنم. کسانی که
حاضر نبودن در راه خدا چیزی بدن، کمترین چیز سرمایه داران. اما وقتی که گیر کرده قلبشون، وقتی که با مشکلات مواجه شدن، چه هزینه های گزافی کردن، ولی موت بعد وقتش رسید و مریضی بالاخره آخر شدت حاصل کرد و علاج نشد و رفت از دنیا. امینه. عزیزی را بیمارستان زاهدان مریض بود و بالاخره زحمت کشیده بود، الله تعالی بهشون مال داده بود و گفت که فریاد میزد که بابا من همه سرمایه را کسب کردم، برای چه روزی کسب کردم؟ امروز من به این تخت افتادم، به درد گرفتارم، بدید پول را به همه پزشکان و مردم بیمارستان که به من رسیدگی کنم. بالاخره دکتر رسیدگی کردن ولی نشد، هرچه که تلاش کردن نشد. بالاخره آخر فنا هست و آخر مرگ و الله تعالی موت با ایمان و من و شما را و خاتمه به خیر نصیب من و شما بگردانه. و عزیزان من، این همه نعمت ها یک طرفن عزیزان من، خیلی عظیمان، خیلی ارزشمندن، ولی یک نعمت الله تعالی به بشر داده که حکومت داده، عزت داده و اینها خیلی باب وسیع است که الله تعالی چه احترام به انسان داده که فرشتگان و جبرائیل امین هم دستور دادن که به جایگاه انسان سجده بکنه و این تنها انسانه که دارای تمدن و دارای حکومت و جانشینی خدا را بر روی زمین به انسان داده شده انجام میدن. عدالت تا اجرا بکنن، انصاف اجرا بکنن، برای خلق خدا خدمت کنن، برای انسانها خیرخواه باشن، برای خدا خیرخواه، برای حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیرخواه، برای همه مردم خیرخواه، خیرخواه حاکم، خیرخواه ملت، خیرخواه همه باشه. انسان ها وجود انسان باید وجود خیر باشه، خیر همه را بخواهد و وجودش رحمتی برای همه باشد. این عزت بزرگی که الله تعالی به انسان داده و شایستگی است که الله به انسان واگذار کرده و داده است. همه عزت، ولی بالاترین عزت سرمایه ایمان. هیچ سرمایه از ایمان برای انسان بالاتر نیست و ایمان او سرمایه عظیمه که ارتباط شما را مستقیم با الله برقرار میکنه. اعتقاد توحیدی که وحدانیت الله در دل می نشینه و انسان به وجود خدا، به عظمت الهی، به نعمتهای پروردگار و به وحدانیت خدا اعتقاد پیدا میکنه، به رسالت انبیاء علیهم السلام و حضرت رسول پیدا میکند، به حقانیت کتاب قرآن عظیم الشان و به حقانیت تمام کتاب‌های آسمانی که حق بودن الله نازل کرده. تمام ادیان در اصل خود حق بودن و ادیان سماویان، ولی با آمدن دین اسلام الله همه دین را خلاصه در دین اسلام کرده. دین اسلام خلاصه همه ادیانه، خیر و خوبی های تمام ادیان در دین اسلام موجوده. تمام کتاب خلاصه میشن در قرآن و قرآن خلاصه همه کتاب های آسمانی است و خوبی ها در قرآن و حضرت رسول و سیره مبارک آن حضرت و تعلیم زیبایی که آن حضرت داده خلاصه همه ادیان سماوی، خلاصه همه تعلیم انبیاء علیهم السلام و سیره همه انبیاء. سیره ابراهیم هم در امینه،
سیره همه انبیا در این سیره وجود داره. ولهذا این نعمت ها، شما دینتون جامع ترین دین اسلامه که از وقتی که دین اسلام الله فرستاده دیگه از راه ادیان دیگه الان پرستش خدا را خدا قبول نداره. تنها رسیدن به الله و رضامندی الله در پرستش خدا با دین اسلام است. این دین الان باید همه دنیا اینه بپذیره و کسانی که خدا را میخواهند پیامبری حضرت رسول صلی الله علیه وسلم و همه پیامبران که الله فرستاده میدانه یا نمیدانم قبول کنه و ایمان بیاوره. این بالاترین سرمایه الله تعالی از کردم ایمانه که اساس و پایه و اولین ارتباط با الله تعالی هست و بعد عمل کرد صالح، عملهای نیک، اخلاق نیک، رفتار نیک، اینها بالاترین سرمایه. اینها راههای رسیدن به الله، راههای رسیدن به سعادت، راه پرواز به سوی الله تعالی. عزیزان من، آنچه که قرآن می فرماید، قرآن سرمایه عظیم الله تعالی و از بزرگترین سرمایه ها و دستاوردها حضرت رسول صلی الله علیه وسلم قرآن عظیم الشان، قرآن کتاب بی‌نظیر واقعا. و سروران گرامی، همه این سرمایه برای ما و بالاخره از این سرمایه ها وقتی ما استفاده میکنیم و عمل میکنیم، به دین اسلام عمل میکنیم، به دستورات الله تعالی عمل میکنیم و بر اساس تعلیم قرآن خدا را بندگی بکنیم، حق و حقوق انسان ها را ادا بکنیم، اخلاق نیک باشه، رفتار نیک باشه، شما به الله میرسید و شما سعادت دنیا را بشر میتونه کسب کنه، سعادت آخرت را میتونه کسب کنه، عزت حاصل بکنه، سربلند بشه. والله عزت را که بندگان صالح عنایت میکنه، بندگان عامل عنایت میکنه، بندگان مخلص عنایت میکنه. این عزت به هیچ کسی نداده، عزت پایدار، عزت ماندگار، او عزت که تا آخر زندگی بمانه و او عزت که روز قیامت هم معزز باشه، عزت داشته باشه. این همینه. منافقین گفتن که کسی از منافقین دو تا نفر، یکی از انصار و یک مهاجر در یک سفر که آن حضرت تشریف داشتن با هم درگیر شدن و حرف تنده با یک دیگه زدن و انصاری صدا کرد انصاری ها را و مهاجرین برای کمک خود و حضرت رسول صلی الله علیه وسلم فرمودند این کلمه بدبویی است که شما با هم کشیدگی داشتید و بحثی داشتید، چرا یکی انصار صدا بکنه دیگری مهاجر صدا بکنه؟ این بالاخره از کلمات بوداره که در اون اختلاف موجوده، درگیری موجوده، درگیری انصار و مهاجر در شکل میگیره. و حضرت صلی الله علیه وسلم ناراحت شدن و گفتن چنان کلماتی آینده به زبان نیاورید. یکی از رئیس منافقین اینجا همراه بود و او شنید و او گفت که ما به مدینه برگردیم، الا مهاجر در میخواد درگیر بشه با انصار، ما همه مهاجرین از مدینه اخراج میکنیم. لئن رجعنا الى المدینه لیخرجن الاعز منها الاذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنین. فرمودن که ما خارج هم نمی کنیم اینجا که بر مهاجرین و اینها را خارج میکنیم از مدینه. در یکی لا یفقهون، در یکی لا یعلمون هست. ولی
عزیزان من، این از حضور شما عزت که الله فرموده که مال الله است و مال حضرت رسول صلی الله علیه وسلم متعلق به آن حضرت و از آن مؤمنین. این عزت ایمانه، عزت عمل کرده درسته. زمانی که ما ایمان داشته باشیم، ایمان بر حق باشه، ایمانی که توی شرک نباشه، ایمانی که تویش ریا نباشه، ایمان واقعی باشه و بر حق باشه، و زمانی که ما عمل بکنیم به دین اسلام. دین اسلام عزیزان من یک شعار نیست تو خالی، بلکه اسلام یه دین پرمحتوایه که شکل گرفته اسلام از ایمان و از عمل کرد صحیح، عمل کرد درست، از اخلاق نیک و از للهیت و اخلاص. و لہذا اگر ما ادعای اسلامی را بکنیم و عمل کرد ما درست باشد، این اسلام ما را به خدا نمی رسانده. این عزت که الله وعده داده مان مسلمانانی که عامل باشد و عمل بکنند، عملگرا باشد، مرد عمل باشد، شیر زنان عمل باشند که عمل بکنند به دین اسلام. و لہذا عزیزان من، بعضی میگن که افتخار میکنیم به دین اسلام و خوب است دین افتخاره، ولی برای هر کس نه، برای کسی که به دین اسلام عمل بکنه. اگر ما عزیزان من عمل مسلمان ناممون باشه ولی عمل به دین نکنیم و گرفتار عذاب بشیم، گرفتار ناراضگی خدا بشیم، پس ما از دین اسلام استفاده نکردیم. دین اسلام دین عمله. الله ادعا را قبول نداره، الله حرفا را قبول نمی کنه، حرف و حدیث را، بلکه الله عمل قبول میکنه. هر حرفی که پشتوانش عمل باشد، الله تعالی عمل قبول داره. اگر ما ادعای مسلمانی بکنیم، نماز نخوانیم، روزه نگیریم، زکات اموالمون نتوانیم بدهیم، یا خدا نکرده از دست ما قتل خدا نکنه صورت بگیره، مال مردم بخوریم، گناه بکنیم و بگیم که افتخار میکنیم به قرآن، افتخار میکنیم به پیامبر اعظم، افتخار بکنیم به دین اسلام. چه افتخاره؟ بابا شما عمل بکن. ما افتخار میکنیم به الله، شما اطاعت الله را کردیم، من شما از خدا فرمان بردیم، ولی بیشک کسانی که عاملن اونا افتخار بکنن. ولی کسی که توفیق عمل نداشته، دست به جنایت زده، دست به گناه زده، خون ناحق بریزه، گروگانگیری بکنه و یا راه ببنده و سرقت بکنه و رهزنی بکنه، چه افتخاری به دین اسلام داره؟ او دین اسلام روز قیامت از او شاکیه، قرآن از دست او شاکیه و حضرت رسول صلی الله علیه و شاکی میشه روز قیامت. و قال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. بسیار تفسیر میکنن که روز قیامت شکایتان ازت مطرح میکنه. وقتی که ازت شکایت کنه و دین اسلام شاکی باشه، قرآن شاکی باشه، خود خدا ناراض باشه، و افتخار معنی چیه؟ و دین اسلام دین عمله. من شما باید عمل بکنیم. و اگر یک وقت بگیم ما به الله افتخار داریم که چنان رب داریم و از اون طرف راه شیطان کسی ببره، مشتری شیطان حرکت میکنه، الله تعالی به اون نمیگن که تو دنبال شیطانی، به من چرا افتخار میکنه؟ تو برو به شیطان افتخار بکن. شیطان تو بندگی میکنی به جای خدا و افتخار به خدا میکنی و بالاخره
افتخار به خدا همه بندگان باید بکنن ولی عمل بکنن. دین اسلام دین افتخار است ولی دین عمله. اول عمل بکنیم به دین اسلام، اول از حضرت رسول صلی اطاعت کنیم و دوباره آن حضرت. این مهمه. این عزتی که الله تعالی اینجا اعلام میکنه امروز چرا در جامعه اسلامی عزت نیست؟ چرا مسلمانان امروز به این وضعیت گرفتارند و ناکامی مواجه؟ مسلمانان با در میدان سیاست و مسائل سیاسی به بنبست گیر کردن، کشورهای اسلامی قدرت تصمیم گیری را از دست دادن و نتوانستن در مسئله فلسطین با هم متحد باشند و مسائل جهانی و مسائل منطقه‌ای قدرت تصمیم گیری به مسلمانان نیست و مسلمانان تصمیمشون جای دیگر گرفته می شود، در کشورهای بزرگتر دنیا گرفته می شود. بر مقدراتشون مسلمانان نمیتونن تصمیم بگیرن، به منافع خود نمیتونن تصمیم بگیرن، برای سیاست های منطقه نمیتونن تصمیم بگیرن. این بنبستی که مسلمانان مواجهند و این از کجای؟ از آن جایی که ما الله تعالی را ناراض کردیم. الله من شما را نجات بده. مسلمانان ناراض کردن، مسلمان از قرآن فاصله دارن، از عمل کرده درست فاصله دارن، از حضرت رسول صلی الله علیه وسلم فاصله دارن. شما ببینید امروز چه آفتهای در دنیا داره رخ میده، بلاها دهنه برای مردم باز کرده. این به هر حال امروز این شرایط جهانی چه اندازه امروز تغییر خورده است و طبیعت چه اندازه امروز به هر حال ناسازگار شده به منافع بشر و در حالی که طبیعت الله تعالی تنظیم کرده برای منافع بشر که به بشر نفع برسانه. ولی امروز هواها طوفانیان به ضرر انسانان، گرد و غبار، زلزله و امروز این آتش سوزی ها، گرمی هوای شدید، سردی شدید که به منافع بشر سازگار نیست و همه این طبیعت امروز تمرد کرده از منافع بشر و لحاظا همه اینها از جانب الله تعالی. شبین باران هم نمیاد امروز و از زمین و آسمان مردم ما به بلا مبتلاان. مردم ایران، مردم تهران تا حالا کسی نشنیده که تشنه باشد. مردم چهارمحال و بختیاری، مردم اون مناطق که برفخیز هستند و باران خیزن، باران میاد اونجا، اونا تشنه. و مردم بلوچستان که جلوتر مشکلات داشتن و به هر حال تمام نشان آنه که الله تعالی از عمل کرد ناراضی عزیزان. و فکر بکنیم امروز شب و همه وقت فکر کنیم و چاراندیشی بکنیم که ما در زندگیمون تغییر ایجاد بکنیم و این تغییری که گاهی این بنده ناچیز مطرح میکنه یا دیگر عزیزان مطرح میکنن، این همین تغییره که ما میگیم همه در زندگی های خودمون تغییر ایجاد بکنیم. حکومت ها و دولت ها هم تغییر ایجاد بکنن، سیاست مداران هم در زندگی فکر کنن و تغییرات در زندگیشون بیاورن و این تغییرات که توبه به معنی توبه، رجوع الله و اصلاح عمله و رفتار، اصلاح سیاسی، اصلاح اقتصادی و اصلاح برنامه ها به نفع انسان ها، به نفع ملت و به نحوی که الله راضی باشه. همه ما نیاز داریم به این تغییر که توبه بکنیم. بنده نیاز دارم، تک تک شما نیاز داری، جامعه ما نیاز داره، مردم ایران، ملت ایران نیاز داره
که در زندگی شما تغییر بیاورد. سیاستمداران فکر کنند و مسئولان تغییرات ایجاد کنند در زندگی و این حرف خیرخانه و ناصحانه و واقعیتی که زندگی اگر ما به الله برگردیم، الله وعده کرده که من به سوی شما بر میگردم، ان عدتم عدنا، اگر شما برگردید ما هم به سوی شما بر میگردیم، اگر نافرمانی کنید مجازات میکنیم و اگر توبه بکنید شما را پاداش میدیم و زندگی شما را درست میکنیم. ما باید فکر کنیم امروز عزیزان من، نگاه کنیم که چند از تغییرات امروز آمده، منکرات آمده، مفاسد آمده در جامعه، چقدر فساد زیاد شده، چقدر ظلم زیاد شده، چقدر قتل و خونریزی ها زیاد شده و چقدر اختلاف زیاده و این اختلاف ها بسیار خطرناک و لحظه اختلاف مردم با همه، فامیل ها با هم درگیرن، خانواده ها اختلاف بین پدر و فرزند و بین زن و شوهر خیلی زیاد اختلاف از گذشته، طلاق زیاد شده، توی بلوچستان هم طلاق اضافه شده است و اینا همه نشان آنه که عزیزان ما تغییرات آمده و یک مشکلات های آمده است در منطقه. عمل کرده زید ما باید رجوع الله بکنیم و تنها راه سعادت و راه عزت و راه نجات برگشتی به سوی قرآن عظیم و شان. شما نگاه کنید که مردم عرب در صدر اسلام چه اندازه با مشکلات مواجه بودند، چه اندازه با بنبست، با فقر، با انواع بدبختی، ولی وقتی که بعثت آن حضرت صلی الله علیه وسلم انجام گرفت و اینها آمدن مسلمان شدن، توبه کردن، زندگی خودشون را عوض کردن، چه عزتی الله تعالی به اونها داد. شما ببینید که حضرت عمر را قبلا کسی از عمر را نمی شناخت در مکه، ابو بکر را محدود می شناختند و صحابه همه از عمر و دیگر صحابه افراد محدود می شناختند، ولی این چهره ها جهانی شدند، محبوب شدند و این از کجا آمد؟ این سرمایه ایمانی که صحابه را عزت داد، این سرمایه اعتقاد صحیح، عمل کرد صحیح، اخلاق گرویده خدا و رسول شدن، شیفته دین اسلام شدن و به دین عمل کردن. عمل مهمه سروران گرامی، نام اسلام نه، نام اسلام مهم نیست، عمل به اسلام مهمه. اگر ما بگیم مسلمانیم و عمل ما خراب باشه، سروران گرامی به این الله تعالی توجه نمی کند. از ما عمل می خواهد، از ما کردار می خواهد، از ما رفتار می خواهد. صحابه کرام عمل کردند و چگونه صحابه به الله رسیدند، چگونه پرواز کردند. صحابه همه قرآن در زندگی پیاده کردند، تمام دستورات حضرت رسول و سیره حضرت عمل کردن، همه احکام عمل کردن. از عمل صحابه به این مقام رسیدن. حضرت رسول و انبیاء علیهم السلام از عمل رسیدن. ابراهیم علیه السلام این جایگاه را بیشک از عمل کرد و ایمان خود جایگاه را کسب کردن. و همین که الله به ابراهیم فرمودن که اسلم، اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت رب العالمین، من تسلیم پروردگارم. ولهذا وقتی ما تسلیم پروردگار بشیم تمام مسائل ما حل می شوند، عزت به ما برمیگرده، معزز میشیم، مسلمانان معزز میشن، مشکلات فلسطینی ها حل میشه، مشکلات همه ملت ایران، مردم ایران حل می شود، مشکلات دولت ها و حکومت ها حل می شود اگر تسلیم فرمان الله بشوند و احکام الله را اجرا بکنند درست و صحیح و رضایت مردم بگیرند و
مردمی باشن که دستور دین اسلامه و حرف مردم را همه بشنوان، لحظه در دنیا عزت پیدا میکنن. و این چیزی که ما را هم نگران کرده، حالاتا که میبینیم ما پریشانیم، همه پریشانان و این پریشانی ها رای حل داره. و لحظا گناه ها، این معصیت و نافرمانی ها که صورت میگیره و در منطقه نبوده گذاشته، مشروب خواری زیاد شده، قتل زیاد شده و حق و حقوق خیلی خورده می شود، زکات پرداخت می شود، نماز خیلی قضا می شود و ضایع می شود. و فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف یلقون غیا. ولهذا این جانشینان انبیاء، ملت ها که پشت سر انبیاء آمدن، وقتی که نماز ضایع کردن و دنبال خواهشات نفسانی افتاده، با این مشکلات روبرو شده. ولهذا رای حلش برگشتی به سوی الله تعالی، توبه و رجوع به سوی الله تعالی است و الله همه چیز حل میکنه، تمام بلاها را از سر شما دور میکنه، تمام بنبست ها از سر را برداشته میشه، تمام درهای بسته باز میشود و الله تعالی رحمتش را نازل میکنه. اما توبه میخواهد، رجوع میخواهد. حالا شما ببینید وقت بارندگی است، باران نمی آید و گذشته اینطور نبود. این درختها را میبینید تشنان، جنگلات آب نیاز دارد، مردم تشنان، حیوانات تشنان، سرزمین خشکه و این فصلی است که اینجا باید سرسبز باشه، بهار باشه، بهتری هوای در اینجا و خشکه. ولهذا عزیزان من واقعا این شرایط دیدن سخت است، اختلاف روز به روز یادتره. به یاد مرحوم ملا کمال رحمه الله افتادم که در جلسه نصیر آباد سرباز بودیم سال گذشته، شد تشریف آورده اونجا و گفتن که حرف تنهایی با شما دارم. من با هم نشستم، گفتن که ما با بنبست مطلق مواجه شدیم، آقای اختلاف حل میکنیم، چندی اختلاف دیگه درست میشود و هیچ کسی حرف ما را گوش نمیکنه، هیچ کسی حاضر نیست گوش کنه، حرف علما را، حرف ریش سفیدان را گوش نمیکنه و ما با بنبست مواجه چیکار کنم؟ بنده گفته که اصل اینه که ما به معلول چسبیدیم، علتی اختلافات چیز دیگر است. ما باید بریم که علت چیه، با علت مبارزه بکنه. علت غفلت از خدایه و فاصله از دینه. مردم که از دین فاصله میگیریم، دین حفاظه، دین برای قتل نمیگذاره، دین اجازه اختلاف نمیده. دین وقتی که باشه خیر هست و برکت هست و رحمت هست، جنگ نیست و قتل ناحق نیست، حق مردم خورده نمیشه، حق یتیم میل نمیشود، حق زنان تلف نمیشود، مهریه زنان مردم پرداخت میکنن، حقوق زنان را میگیرن، حرمت همه را نگهداری میکنه، حرمت زنانه، حرمت جوانانه، حرمت همه طیفه بزرگانه و اینا هستن و لحظه اختلاف نیست، وحدت است. از اختلاف مردم میترسه که خطرناکه، اما وقتی که ولی دین با دین فاصله باشه و ترس خدا نباشه، فکر آخرت و ترس آخرت نباشد، مردم به هر حال همه چیز میکنه، گناه انجام میده، فساد اخلاقی گرفتار میشوند، العیاذ بالله با زنا و فساد روبرو میشوند و با انواع گناه ها که موجوده. برسون بینید که این همه مواد مخدره که میارن کیا میآورن، فخش میکنن مسلمانن،
مشروبات چه کسی میاره؟ مسلمان میاره. و این مسلمان چه گناههای سنگین و بزرگی را انجام میده. به جای اینکه دنبال روزی حلال باشن، دنبال کسب حلال باشن که دست رزق حلال باشن و روزی را از چه کانالهای مردم طلب میکنن. ولهذا این همین کارا را بخش بزرگی را مسلمانان انجام میده. ولهذا آسمان بسیار ناراحته که چرا آسمان کار کرده با ما، بابا شما اهل آسمان ناراض کردی. ولهذا وقتی اهل آسمان ناراض باشه من و شما با این مشکلات مواجه میشیم. برای این رای حل که به الله برگردیم و به الله رجوع کنیم، گناه ها را ترک کنیم، مفاسد را ترک کنیم، حقوق انسان ها را پرداخت بکنیم، حرمت گذاری بکنیم به انسان ها. و ببینید آن حضرت صلی الله علیه وسلم چقدر تاکید کرده به حقوق زنان که حقوق زنان، به زنان حرمت گذاری بکنید، به زنان احترام قائل باشید، زنان را مشورت کنید، دختران در امر ازدواج خصوصا مشورت کنید. و در صلح حدیبیه یک بنبستی پیش آمد که حضرت صحابه را فرمودن که شما سر بتراشید، صلح تمام شد و من شما احرام باز کنیم، بریم سال دیگه بیاییم برای احرام برای عمره. و صحابه سر پایین کردن، سخت شد احرام بیرون بکنن. گفت شاید راه و چاره باشه. و وقتی که به خیمه ام سلمہ در این سفر ام سلمہ ازواج مطهرات همراه بود، آن حضرت آمد و ناراحت بود. ام سلمہ پرسید ناراحتی چیه؟ گفتن که هیچ کسی حاضر نیست که احرام بیرون بکنن و ماندن توی کارشون. فرمودن که شما تشریف ببرید و در علیه عام صحابه حلاق سلمانی را دستور بدید که سر شما را اصلاح کند. وقتی صحابه بینن که شما خودتون سرتون اصلاح کردید، همه شروع میکنن به اصلاح کردنش. آن حضرت بیرون آمدن و حرف به کسی نزدن و سرشون اصلاح کردن. و وقتی که سر حضرتش همه شروع کردن به اصلاح کردن، تمام سرشون اصلاح کردن و هدایایی که آوردن کشتن و آن حضرت برگشتن به مدینه منوره. امروز لازمه که اول علما میدان بیاین و عمل بکنن، عملگرا باشن. طلابی که تربیت میکنیم طلاب صالح و با خدا، طلاب خوب مهمه مدرسه که اهل مدرسه توجه کنه، اهل مدارس مکتبه های خواهرانه توجه داشته باشن که به کیفیت توجه کنن. کیفیت یعنی به علم و دانش، سطح دانش باید بالا برود در مدارس دینی و دیگه به کیفیت توجه کنن، به عمل که از لحاظ اصلاح طلاب، تزکیه طلاب توجه کنند که طلاب با خدا از مدرسه بیرون بیاد، طلابی که با الله تعالی ارتباط دارند، مفید برای جامعه، دین فروش نباشند و از دین سوء استفاده نکنند، بلکه برای دین خدمت کنند، خدمت گزار دین، خدمت گزار ملت از مدارس دینی بیرون بیاید. این نکته که همه باید این را توجه کنیم. و اگر طالب کم باشه اما صالح باشه و پایه علمیشو مستحکم تر باشه، بهتری از این که شاگردان زیاد را جمع بکنیم و کیفیت پایین باشه در و خواهران هم همین طور به این توجه را داشته باشه. علما میدان بیاید و عملگرا باشند و عمل کنند و انشالله الله توفیق عمل به ملت عنایت بکند.
اگر ما برای خدا فکر کنیم و منافع مردم فکر کنیم و عمل کرده ما درست باشه مردم خدا، لحظه ما با مردم باید توبه کنیم و به سوی الله تعالی رجوع کنیم و الله تعالی این گناه ها و تکبیه بشن و مذمت بشن و علیه گناه ها صحبت بشه و مردم ها ترغیب بدیم به سوی توبه و رجوع الله و تغییر در زندگی انشاءالله تغییر بشه. ببینید در همین یک حکمی که بارانه، نماز باران میخوانن، نماز باران استغفاره. از امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی منقوله که نماز استسقا یعنی استغفار از الله تعالی. شما وقتی که حتی در نماز جمعه استسقا کنید چی میگید؟ یا الله از تو معذرت میخواییم، یا الله توبه میکنی. استسقا یعنی همین. در نماز 5 وقته و 2 رکعت نماز هم سنته که برم بیرون، ولی برن بیرون چکار میکنن؟ 2 رکعت نماز میخوانند و توبه میکنن و توبه که بکنن الله باران رحمت نازل میکنه. استغفار مهمه، توبه مهمه. حدیثی است که آنزه فرموده من روز 100 بار استغفار میکنم، آنزه روز 100 بار من توبه میکنم. این پیامبر اعظمه که معصوم است ولی روز 100 بار توبه میکنه. لازمه که زنان و مردان توبه بکنن، پیر و جوان توبه بکنن. جوانان شما افتخار مردم ما هستید و امید آینده جامعه ما هستید. توبه شما مهمه، صداقت شما مهمه، پاکی شما مهمه. ما افتخار میکنیم به دختران پاک و دختران با حیا، زنان با حیا. حیای شما عزت ما را حفظ میکنه. شما دختران وقتی که حیادار باشید، حیای شما مایه عزت مایه، مایه سربلندی مایه. اگر دختران حیا را کنار بیاندازه خدای نکرده و برای ما سرفکنده میشویم، سر ما پایین میآید. اگر دختران ما، زنان ما بالاخره رعایت نکنند و حیا که یک شعبه بزرگ از ایمانه و عزیزان من یکی از محورهای عظیمه حیاست، محور دینه. اگر حیا را ما مراعات نکنیم و حیاش دست برود عزیزان من، او وقت کار شما خانواده سرفکنده می شود. دخترانی که از خانه فرار می کنند، دخترانی که دچار اشتباه می شوند. یه روز کسی آمد مدرسه گفت فلانی دعا کن که زمین باز بشه و من به خانواده برم در زمین. گفت چرا؟ من گفتم چه اتفاق پیش آمده؟ گریه کرد و گفت که دختر ما از خانه فرار کرده با کسی و برای ما هیچی نمانده دیگه. ما به این زمین زندگی هم برای ما فایده نداره. ما باید بریم توی زمین که طعن مردم هر کسی که ما را ببینه ما شرمنده ای. دختران شما عزت جامعه ما هستی. پوشش شما که رعایت بکنید پوشش شرعی. معتقدم من با عزیز صحبت کردم گفتن که در جامعه ما افراط موجود و تفرید بیشتر کسور افراط که موجوده و تفرید موجوده. بعض سختی سخت در رابطه با زنان اعمال میکنم. میگه بابا شرایط دنیا وضع شده، نباید این اندازه سختی باشه نسبت به زنان که علم نخونن. برای زنان علم بخونن. برای زنان بهترین زیور و بهترین زیبایی علم و دانش. برای زنان
بهترین زیبایی اخلاق نیکه و این بهترین سرمایه است. اگر زن زیبایی ظاهر داشته باشه، اخلاق داشته نباشه، علم داشته نباشه، تقوا داشته نباشه و حیاش برابر نباشه، این زن زیبایی نداره. زیبایی مال زنه، حیا داره. زیبایی مال زنه که اخلاق آموخته. زیبایی مال زنه که علم داره، دانش داره برای جامعه. زنانا علم بخونن، دانش یاد بگیره و اما حیا باید در همه جای دنیا زنان در رعایت کنن، مردان رعایت کنن. حیا برای زنان و مردان، برای پیر و جوانان محور دینی، یکی از محورهای عظیم دین. اگر حیا نباشه ایمان هم نیست. ولهذا حیا مهمه، عفت مهمه، پاک دامنی مهمه و دوری از فساد مهمه. اخلاقا این همه از باب اخلاقیاتن و اخلاق باید درست باشه. این حیاتیه برای جامعه ما که ما بر اخلاقیات جامعه کار بکنیم و اخلاق و عادات نیک باشن، رفتار نیک باشه، صداقت، امانت داری حیاتی و مهمه که صداقت باشه توی جامعه ما، امانت داری باشه، دروغ نباشه، غیبت نباشه. غیبت به احترامی به انسان هاست نباشه، تهمت نباشه و اینها از مهمن که در دین اسلام توصیه شده. فرموده کسی که عاد نداره دین نداره و کسی امانت نداره ایمان نداره. امانت با ایمان گره خورده و عهد و پیمان و قرارداد با دین گره خورده. ولهذا بدون عهد دین دار نمیشه. امروز چقدر عهد و قرارداد نادیده گرفته میشوند، ولهذا امانت چقدر ضایع میشوند و امانت داری توی جامعه ضعیف شده است و روی این اخلاق ضربه خورده و اخلاق حیاتی مهمه. ترحم کم شده توی جامعه، رحم نیست، امروز کم شده ترحم. انسان ها به درد انسان ها بخورن، انسان ها مهربان به حیوانات باشن، انسان ها حیوان به همه موجودات ترحم کنن. وان حضرت الله فرموده و ما ارسلناک الا رحمت، شما رحمتی برای همه عالمیان، برای همه جهان. در عالمیان جن و انس و پرشتگان و همه موجودات در عالمین داخلند، همه عالمیان. ولهذا عزیزان من، پیامبر شما رحمش شامل حال همه چیز بوده و شما باید رحمتون، ترحمتون، مهربانیتون وسیع و گسترده باشد و الله تعالی به همه من و شما توفیق عنایت بکنه که من و شما در زندگی ما تغییر ایجاد کنه. وقتی ما مهربان باشیم بر خلق خدا، مطمئن باشی که آسمان باران میباره، روزی نازل میشه، گرد و غبار بر سر ما و محصولات ما و درختای ما نمیریزه و شما مطمئن باشی که زلزله نمی آید، آفت نمی آید، آسمان میباره، روزی از آسمان و زمین در اختیار شما قرار بگیره. لحظه ترحم خیلی مهم هست عزیزان من. رحم و کرم و مهربانی، عفت و حیا و پاکدامنی حیاتی و مهمه. اگر ما گاهی از بعض زنان خاطر خوش داریم، وقتی زنان ما ببینیم که خدمت برای جامعه میکنن، وقتی که حیای این زنان میبینیم، دانش این زنان میبینیم، علمشون، داناییشون، هنرشون، سر ما بلند میشه و وقتی که بشنویم که یک زنی فلان زن جایی اشتباه از دستش شده خجالت میکشه. بالاخره اینها شمایید، خواهران، مادران که به جامعه ما عزت میدید،
با رعایت کردن مسائل. شما جوانانید که مایه عزت ما میشوید. وقتی که مردم ایران میاد اینجا به بلوچستان، از مهمان نوازی شما، از انسانیت شما، از اخلاق نیک شما تعریف میکنن. ما در لباسمون نمیگنجید. و وقتی کسی بیاید که ماشین من بردن، به من ظلم کردن، جیبای ما را خالی کردن، ما نمیدانیم که به کل همون شخص که گفت که زمین باز بشه تمام برم و ما شرمنده میشیم و نمیدانیم که چه کار کنیم. این عمل کرده شما مردم عزیز همه ما، این جامعه که افراد و جامعه انسانیت داشته، این خیلی حیاتی و مهمه عزیزان معززه. ولهذا ما وظیفه من را نسبت به دین انجام بدیم. خدا را داشته باشیم، با خدا زندگی کنید. آخری توصیه بنده خدمت شما، با خدا زندگی بکنید، خدا را از دست ندید، خدا را با توبه و رعایت حقوق مردم، ادای حق مردم، شما خدا را میتونید به دست بیاورید. شما قرآن عظیم الشان را به زندگیتون پیاده بکنید، حرام و حلال را رعایت کنید، حقوق انسانها را گناه دوری کنید. به هر حال الله شما راضی می شود. حضرت رسول داشته باشید، شما قرآن داشته باشید، شما خدا را دارید، خدا را داشته باشید، خدا را نرنجانیم، خدا را ناراض نکنیم، جرأت نکنیم به گناه که خدا مهربانه. بیشک خدا مهربانه، ولی خدای مهربان از گناه من کرده، چرا گناه ضرر داره. و چه بسا افرادان گناه میکنن، توفیق توبهشون نصیب نمیشه، با گناه میمیرن. زندگی بر زندگی هیچ وفایی نیست. ولهذا انشاءالله امشب توبه بکنیم که صاحب آسمان راضی بشود، او بپذیره و در زندگی من تغییرات بیاوریم که الله تعالی راضی بشه. مهمه. همه ما باید تجدید نظر بکنیم و حقوق مردم را رعایت کنیم، با همسایگان، با خویشاوندان، با مادر و پدر، با زن و بچه، با همه مهربان باشیم. اخلاق نیک و عادات نیک و رفتار نیک حیاتی و مهم است. مشکلات هایی که اینجا هستن که جناب مهندس سیدی مطرح کردن، چیزی اشارات کردن و بنده اشارات دارم. هم چند تا نکته بنده در این جلسه عرض کنم که برای خواسته های مردمان رئیس جمهور زاهدان تشریف آورده بود و من ایشون ملاقات کردم و همین مسئله خدمت کردم. یک خواسته مهم به عنوان خواسته مهم منطقه اینه که ما گفتیم در تمام طرحهای مهم که در استان هست، خواسته مردم اینه که در این طرحها دیده بشه، مردم حقوق مردم دیده بشه، چرا که مردم در این منطقه حق دارن. البته این تنها حق مردم سیستان و بلوچستان نیست، همه مردم ایرانه و تمام مردم کشور و استانها و شهرستان هست. در طرحهای ملی، طرحهای بزرگ، علیه طرح کوچکیست، مشکلی نیست، ولی طرحهای عظیمن مثل توسعه سواحل مکرانه، مثل زمینهای بزرگن که به عنوان کشاورزی بالاخره بعض شرکت ها اونجا اینها را میگیرن و مزرعه های چند هزار هکتاری هم میزنن و از آبهای منطقه استفاده میکنن، از سدها استفاده میکنن، سدهای آب را میخورن، آب سدها را میخورن و اینها هستن.
و معدن بزرگان مثل معدن تفتان. و من خدمت رئیس جمهور همینطور عرض کردم و گفتم که اینها طرح کلان و این طرح کلان معدن زیاده، ولی ما به همه معدنهای صحبت نداریم. معدنهای که از معدنهای تک دنیا یا از معدنهای بزرگ دنیا شمار می آید. تو اینها حقوق مردم دیده بشه، مردم استان، مردم منطقه و منافع اونها، منافع کل مردم استان اگر تر عظیم و بزرگتره، همه باید در نظر گرفته بشه. و او کسانی که اینجا این طرح را اجرا میکنند خب از منافع اونها در نظر باشه، ولی منافع مردم اینجا بیباره نشه. و لحظه بعضی شکایت میکنن در رابطه با این صدها که صدها را که اینها را اینجا زده، این صدها چقدر مردم خوشحال بودن که این صده که زده میشود هم به عنوان آب شربشو تامین میشه و هم آب کشاورزی تامین میشه. صده عظیم اینجا مثل صد زیردانه، صد بالاخره و سربازه، رودخانه سربازه و صد کهیره. اینجا صده بزرگ و در این صدها حیاتی و مهمان مردم خوشحال بودن. نه تنها اینجا مردم استان اونجاها که ما هستیم مردم بین خوشحالن که صد سرباز که تمام بشه منطقه آباد بشه، صد زیردان که تمام بشه بالاخره تمام منطقه دشتیاری آباد میشه، صد کهیر میتون. و الان اگر یک شرکت بیاید آب خرید بکنه و آب ببره، خب بالاخره این مردم هم زمینایشون خشک میمانه و بالاخره آب شرب اگر به کافی نرسه از لحاظ آب شرب هم دچار ضرر زیان میشه و حق مردم برای شرب و هم برای آبیاری زمینشون مقدمه، هم عقلا مقدمه، هم شرعا مقدمه و هم از لحاظ باید قانون و عرف مقدم باشه. این آب بالاخره صد که کار شده، باز ارز کنم که بودجه های ملی کار شده و اینها بودجه اختصاص داده شده برای اینا شخصی نیست، مال یک شرکتی باشد، مال شخصی باشد، مال یک اداره باشد. نه، اینها با پول ملت ساخته شدن و اینها از منابع و درآمد ملی ساخته شدن و من درآمد ملی همه ملت ایران شریک. حالا بالاخره نباید اینا را یک شرکت کل آب بگیره خرید کنه، خواهی مردم کسی صد زندگی میکنن، بالاخره زمین های اینا که خشک بمانند آب دیگه وجود نداره و این ظلم بزرگی میشود و بالاخره باید فکر کنن مسئولان، هم مسئولان استانی، مدیریت استان، مدیریت بومی استان باید فکر کنه و هم مدیریت کشور در این باره فکر کنه که مردم حقشو مقدم از هر شرکتی است که بیاید اینجا و بالاخره کار کنه و بخواهد که محصول تولید بکنه و بالاخره این مقدم اول باید مردم آب برسه و مازادی اگر آب دارن شرکتی رو بفروشن، مازاد از شرب مردم، مازاد از کشاورزی مردم زمینه که دارن بالاخره آباد کنن. اینها را میتونن کمک کنن، شرکت ها بیان اینها را کمک کنن، زمین های اینها را بردارن، اجاره کنن، شرکت ها بیان سهیم بشون، حق مردم هم بده، سهم مردم هم بده، زمین هایشون آباد کنن و بالاخره به مردم هم برسه، شرکت هم حق و استفاده اش را برداره. این درسته و الا اگر شرکت
زمینه به عنوان مواد برداره و بدم به شرکت ها و شرکت ها آبا ببرم بکشن، مردم حقشون کجا میشه؟ مردم پریشان ها و این پریشانی را باید برسه به مسئولان کشور، برسه به تصمیم گیرندگان کشور. حق مردم بالاخره همه مسئول میشه. یک کارخانه ها هست اینجا و اینجا بالاخره همون بالاخره مردم باید اول مردم اینجا باید مسئول باشن به کار. حالا اگر مردم علم ندارن مسئولیت مسئولان برنامه ریزی کنن، مدیریت کنن، علم و به هر حال تعلیم بدن، دانش لازم را برای کار، هر کاری که داره اینجا تعلیم بدن و از مردم منطقه بیکار نمانن. بیکار که بمانن مشکلات درست میشه و اینها حقوق مردمه، حق مردم هست، حقوق ناس و در معادن و در دیگه طرحهای کلانه بالاخره اونایی که اونجا هستن اطراف معدن ها ضایعات دارن، ضایعاتش را مردم محل تحمل میکنن، منافعش را دیگر شرکت ها میبرن. بالاخره مردم استان زیر سختای ندارن. تو استان هنوز زیر سخت درست نشد، همین هر روز تصادف 10 نفر یک جا کشته میشه توی جاده، 12 نفر یک جا میمیره. جاده ها ساخته بشه دیگه، زیر ساخته بشه و سهمیه باشه از همین معادن و بالاخره و معادنهای قدر و بزرگ. این مسائل در نظر بگیرن. این حق و حقوق مردم، حق و حقوق اونایی که در همون معادن ها مخصوصات را زندگی میکنن، زیر این سد هستن، اینا در اولویت و اینها را در نظر بگیرن. و اگر این حرف ما اشتباهی داره ما را قانع کنن، توجیه بکنن و ما بدونیم که با چه دلیل این کار انجام بگیره. و الا ما قانع نیستیم، مردم هم قانع نیستن و ما امیدواریم که مسئولان مدیریت صحیح و درست در منطقه عمل بکنن. اگر مدیریت صحیح باشه و درست باشه، برنامه ریزی باشه، همه جوانب در نظر بگیرن، کمتر به مشکلات مواجه میشوند و الله تعالی توفیق عمل عنایت بکنه. دوردی ختم بکنه. در هر صورت تاکید میکنم بنده خدمت شما و توصیه ما اینه که شما به علم فرزندانشون تشویق بکنید. ترک تحصیل و فرار از تحصیلات فراوان در استان ما و کشور، همه کشور ما زیاد شده، ولی ما خیلی مشکل داریم. مردم بلوچستان مشکل دارن. ما تحصیل کردهمون خیلی محدوده، کمان و الحمدلله اخیراً بهتر شده وضعیت. ولی هر ملتی که علم کسب نکنه آینده روشن نداره و اون ملت حقش ضایع می شود، پایمال می شود. شما فرزندانتون را بفرستید به علم و دانش، بفرستید دانشگاه علم کسب کنند، بفرستید حوزه ها درس بخونن، عالم ربانی بشن، عالم با خدا بشن، عالمی که برای الله فکر کنن، برای ملت فکر کنن، برای منافع مردم فکر کنن، عالمی که عامل باشه و عمل بکنه. این علما نیاز جامعه ماست. دانش خوب است، علم خوبه و زنان واقعا قابل تشویقن که الان برای اونها درهای باز شده به سوی علم و تلاش میکنن، هم در دانشگاه تلاش میکنن، هم در مکاتب قرآنی و دینی و علمی تلاش میکنن و به هر حال زنان باید فرایض باشه که علم بخونن و انشاءالله ما امیدواریم
که زنان همت کنن برای اصلاح جامعه زنان، مردان همت بکنن برای اصلاح هم جامعه زنان و مردان. زنان هم این شایستگی و توانایی دارن که در مردان تاثیر گذار باشن و هم در زنان و مردان هم این شایستگی رو دارن که در قشر زن و مرد تاثیر گذار باشن. همه ما باید در فکر اصلاح باشیم و دست به هم بدیم و ما هم برای منافع دنیوی و ضرورتها و نیازهای دنیوی و دفاع از منافع و حقوقمون با هم باشیم و همدلی داشته باشیم و هم برای منافع دین و منافع آخرت و اینها با هم باشیم. دیانت پیش ببریم، دینداری را و دنیا را هم پیش ببریم. ملتی را که الله تعالی مورد ترحم قرار میده و مورد انعام، دینش را هم الله تعالی درست میکنه، کامل میگردانه و دارای دین و دارای دنیا، یعنی روزی حلال، رزق حلال، توسعه و پیشرفت و ترقی در مسائل دنیا. ما هر دو بالا در نظر بگیریم، هر دو بالا، ولهذا به هر دو علم نیاز داریم، به هر دو دانش شدیداً نیاز داریم. و شما کمک کنید جوانان، تحصیل کردگان، معتمدین و ریش سفیدان، علمای گرامی و همه اقشار زنان و مردان باید با هم باشیم، هم فکر باشیم و برای منافع مردم و برای نجات مردم، برای نجات منطقه، برای نجات همه ایران، برای نجات همه مسلمانان و برای نجات همه مظلومان باید در دنیا فکرمند باشیم. حالا هر اندازه کار که از دست ما می شود انجام بدیم، حرفی، سخن، مشورت، نظر و عمل، بالاخره این حیاتی اومد. الله تعالی به من و شما توفیق بده. وقتی که عزیزان من مایوسی در دل بیاید، بزرگترین شکست علمای عزیز و گرامی، همه مردم فکرمند، مهمترین شکست در یک جامعه ناامیدیه. ناامیدی بزرگترین گناهه، بزرگترین شکسته و ما ناامید نباشیم، امیدوار باشیم، همت کنید، شما تلاش کنید. نصرت الله به سر وقت میآید، جلوتر نمیآید. الله میگذاره یک چیزی را تا من و شما را آزمایش کنه که چگونه عمل. انشاءالله امیدوار باشید، شما مطمئن باشید و یقین داشته باشید که مردم شما همه باسواد میشن. مردم بلوچستان در علم خواهند بود و همه باسواد و تحصیل کرده متدین و تحصیل کرده متعهد فراوان می شود. شما مطمئن باشید که عالم ربانی الله تعالی میاره مثلا و شما ناامید نباشید. همه ما تلاش کنیم و کوشش کنیم، دست روی دست نگذاریم، انشالله رحمت الله میآید. شما مطمئن باشید که آیت عزت از آن انسانهای با خداست، از آن دینداران. شما ناامید نباشید از این حرفهای بنده. آینده عزتی الله به شما خواهد داد که شما توی دنیا مطرح بشید. شما را الله مطرح میکنه توی دنیا. شما ناامید نباشید، شما سیر خواهید شد، نسل آینده شما سیر می شود، شما آینده روشنی خواهید داشت، به شرطی که ناامید نباشید، به شرطی که بی تفاوت ننشینید، دست روی دست نگذارید. شما تلاش و کوشش بکنید، شما تلاش کنید، همت کنید و این تلاش ندای شما را الله میرسانه، درد شما را الله میرساند،
دعای شما را الله تعالی جاری میگردانه، حقا و خیر را الله تنفیذ میکنه و انشاءالله آینده درسته. الان مشکلات سخت و شدیده، چالش شدیدن، ولی الله این چالش را همه سر بر میداره و شما انشاءالله پیشرفت علمی میکنید و پیشرفت میکنید تو امور دنیا، پیشرفت دینی و ترقی دینی حاصل میشه، عزت به استقبال شما میآید و عزت از آن مؤمنین، عزت دنیا و آخرت مال شما است و برای این تلاش بشه. انشاءالله میاد عزت و میآید معروفات غلبه میکنن، فساد شکست میخوره، غفلت شکست میخوره، ظلم شکست میخوره و انشاءالله فیروزی عدالت الله حاکم میکنه، انصاف حاکم میکنه و اخوت الله حاکم میکنه، برادری را الله حاکم میکنه، آرامش و امنیت الله حاکم میکنه، خیر الله حاکم میکنه. شما خدا را عبادت کنید و هیچ خوف و خطری به راهتون داشته نباشید. کسی جا میره و خدا بدانه تو این راه چه پیش بیاد، این خیر میشود. ما ناامید نشیم، ناامیدی شکسته. انشاءالله فیروزی همت، تلاش، دعا و کوشش انجام بگیره و الله تعالی توفیق عنایت کنه. خوشحال شدیم امشب که در این محفل و مجلس بالاخره از نکات مختلف مردم تشریف آوردن، مردم ماشاءالله جاهای دور و نزدیکی جا هستند و همیشه تو این جلسه از استان هرمزگان هم جمعی می آمده از این کشور و امشب چهره‌ای را هم من میبینم اینجا و امروز دیدم که به همین جلسات شریک بیایم و این سعادتی است که به هر حال من و شما در جلسه که اینجا یاد از الله و ذکر خدا است و تذکره راهی که من و شما میبریم باشه مشارکت داشتیم و الله تعالی رحمت و خیرش را بیاره. بندگان الله اینجا هستند، کسانی در جمع من و شما که ما امیدواریم دعایشون به برگ الله قبول بشه، نالهشون قبول بشه برگ الله تعالی و میبینید که با دعاها الله تعالی تغییر بیاوره، چهره عوض میشه و راه اگر درست باشه همه ما شاد میشیم. راه غلطه، راه اشتباهی بسیاره، راه را شما درست بکنید و راه خدا راه راسته، راه صداقت، راه امانتداریه، راه یکرنگیه، راه ایمانه، راه عمل و تقواست. راه درست باشه تمام مشکلات درست، موت و ایمان، شرف فیروزی و حیات با ایمان هم فیروزی است، هر دو فیروزی. الله به نصیب من و شما بگردد.